سلام دوستان، با شما هستیم با اولین ویدیو آموزش لغات انگلیسی از کتاب 4000 اسنشال. تو این مجموعه میخوایم پرکاربردترین لغات زبان انگلیسی رو با هم کار کنیم. اگر که اولین بار کانال ما رو دنبال میکنید، دکمه سابسکرایب و زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید که بتونید اولین نفری باشید که از این ویدیوها استفاده میکنید. با ادامه ویدیو با ما همراه باشید. اولین کلمه‌ای که قراره با هم کار کنیم کلمه afraid هستش. Afraid means to feel fear or to be scared of something. یعنی از چیزی ترسیدن. Afraid یعنی تو فارسی از چیزی ترسیدن. به عنوان مثال the woman خانمه was afraid ترسید of what she saw از چیزی که دید. خانمه از چیزی که دید ترسید. سا اینجا گذشته فعل سی هستش. سی گذشته، شکل گذشته فعل سی میشه سا. The woman was afraid of what she saw. خانمه از چیزی که دید ترسید. کلمه بعدی ما agree. Agree means to have the same opinion about something with someone. To have the same opinion about something with someone. یعنی اینکه با کسی یک نظر یکسان در مورد چیزی داشته باشیم. اینکه هم نظر باشیم با یک نفر. تو فارسی معنیش میکنیم موافق بودن. وقتی با یک نفر موافقیم میگیم agree. از فعل agree استفاده میکنیم. The food is very good in that restaurant. I agree with you. نفر اول میگه غذای این رستوران خیلی خوبه و نفر دوم میگه باهات موافقم. I agree with you. The food غذا is very good. خیلی خوبه in that restaurant. تو این رستورانه. نفر دوم I agree with you. من با تو موافقم. اینجا فقط یه نکته هست که اکثرا اشتباه میکنن. اینجا چون توی خود agree معنی فعل to be هست، یعنی معنی بودن میده، موافق بودن. بعضی وقتی این جمله رو درست میکنن به جایی که بگن I agree with you میگن I am agree with you. این کاملا غلطه. همچین اشتباهی نکنید. از همین الان جمله رو اینجوری یاد بگیرید. خیلی هم استفاده میکنیم. باهات موافقم. I agree with you. کلمه بعدی ما angry. تلفظش رو تکرار کنید. Angry. Angry means when you are angry you want to fight with someone. You want to fight with someone. وقتی شما عصبی هستید میخواید با کسی دعوا کنید یا از یه نفر ناراحتید، اون موقع میگید اون نفر عصبیه یا angryه. Angry مثالش She didn't do her homework. She didn't do her homework. اون تکالیفشو انجام نداده بود. So her father is angry. واسه همین پدرش عصبانیه. She didn't do her homework. اون تکالیفش رو انجام نداد. So her father is angry. واسه همین پدرش عصبیه. Arrive. Arrive means to reach to a place or to get to a place. یعنی رسیدن به یک جایی. رسیدن به یک جایی رو میگیم arrive. Arrive یعنی رسیدن. The bus always arrives. The bus اتوبوسه always همیشه arrives میرسه. اینجا گرامر این جمله گرامر حال ساده است. اینجا فعل ما اس گرفته به خاطر اینکه راجع به سوم شخص مفرد یعنی اتوبوس صحبت میکنیم. The bus always arrives. اتوبوس همیشه میرسه at the corner of my street. corner یعنی گوشه. corner یعنی گوشه. At the corner of my street در گوشه خیابونم، خیابونی که خونه من اونجاست. At 4 در ساعت 4. The bus always arrives at the corner of my street at 4. اتوبوس همیشه ساعت 4 به گوشه خیابون من میرسه. کلمه بعدی ما attack. When you attack someone or some place, somewhere, when you attack someone or somewhere, you want to hurt them. یعنی حمله کردن. وقتی میخواید به یه جایی حمله کنید. مثالش Their home was damaged.
خونهشون آسیب دید. Their home یعنی خونهشون was damaged آسیب دید in the attack توی حمله. in the attack توی حمله خونهشون آسیب دید. Their home was damaged in the attack. ششمین کلمه ما bottom. bottom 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 means the lowest part of something. پایین ترین قسمت یک چیزی یعنی زیر چیزی. bottom یعنی زیر چیزی. bottom of something یعنی زیر یک چیزی. The bottom of my shoe has a hole in it. The bottom زیر of my shoe زیر کفشم. The bottom of my shoe زیر کفشم has a hole یک سوراخ داره in it توش. The bottom of my shoe has a hole in it. زیر کفشم یه سوراخ داره. The bottom of my shoe has a hole in it. Clever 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 با من تلفظش رو تکرار کنید. Clever. When someone is clever, they can solve a hard puzzle or a problem. کسی که باهوشه، کسی که زیرکه بهش میگیم clever. کسی که cleverه میتونه یک پازل سخت یا یک مشکلی رو آسون حل کنه. clever پس میشه زیرک، باهوش. زیرک، باهوش میشه clever. The clever boy پسر باهوشه thought of a good idea. thought یعنی فکر کرد of a good idea به یک ایده خوب، به یک فکر خوب. thought گذشته فعل think هستش یعنی فکر کردن. The clever boy thought of a good idea. پسر باهوشه به یک ایده خوب فکر کردش یا یک ایده خوب به ذهنش رسید. cruel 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 با من تلفظش رو دوباره تکرار کنید. cruel. When someone is cruel, they do bad things to hurt others. کسی که cruel هستش کار بدی میکنه که به بقیه آسیب برسونه. میشه سنگدل، بیرحم. توی فارسی میشه سنگدل و بیرحم. cruel. The cruel man yelled at his sister. The cruel man. مرد بیرحمه، اون مردی که بیرحمه yelled داد زد at his sister رو خواهرش. The cruel man yelled at his sister. اون مرد بیرحمه روی خواهرش داد زد، سر خواهرش داد زد. Finally finally دوباره تکرار کنید. Finally. When something happens finally, it happens after a long time. If something happens finally, it happens after a long time. وقتی یه چیزی آخرش انجام میشه بعد از یه دوره طولانی انجام میشه. Finally میشه سرانجام، بالاخره. He finally crossed the finish line after 5 hours of running. He finally او آخرش crossed یعنی رد شدن که اینجا فعلمون ایدی گرفته و شده تنس فعلمون میشه گذشته. He finally crossed the finish line. finish line میشه خط پایان. After 5 hours of running. بعد از 5 ساعت دویدن. He finally crossed the finish line after 5 hours of running. کلمه بعدی ما hide. Hide means to try to not be seen. To try to not be seen. یعنی سعی کنیم که دیده نشیم. سعی کنیم که دیده نشیم. The other children will hide. بقیه بچه ها will hide. مخفی میشن. hide یعنی مخفی شدن. The other children will hide. بقیه بچه ها مخفی میشن. While وقتی که while you count to 100. تو تا 100 میشماری. The other children will hide while you count to 100. بقیه بچه ها مخفی میشن وقتی که تو تا 100 میشماری. کلمه 11 ما hunt. Hunt. Hunt means to look for an animal to kill. To look یعنی دنبال حیوانی بگردیم که بکشیمش که میشه شکار کردن. To look for an animal to kill میشه hunt. Long ago people hunted with bows and arrows. Long ago خیلی وقت پیش people hunted مردم شکار میکردن with bows با کمان and arrows
و تیر. مردم با تیر و کمان خیلی وقت پیش شکار میکردن. Long ago people hunted with bows and arrows. اینجا دیگه دقت کنید، این کلماتی که اینجا میگیم اینا رو هم یاد بگیرید. یعنی وقتی دوباره میخواید این ویدیو رو نگاه کنید و اون کلمات رو روی کاغذ پیاده کنید و بخونید، سعی کنید این کلماتی که توی مثال ها میگید یاد بگیرید، چون اینا مهمن، پر استفادهن که توی این مثال ها اومدن. حالا bows and arrows شاید خیلی کلمات پر استفاده ای نباشن، ولی ما توی مثال ها خیلی کلمات پر استفاده هم داشتیم. توی آینده همین کتاب 4000 اسنشال بهشون میرسیم، ولی از الان یه پس زمینه ای داشته باشید خیلی عالی میشه. کلمه بعدی ما lot. Lot means a large number or amount of something. A large number or amount of something. یعنی مقدار زیادی از چیزی یا تعداد زیادی از چیزی، یعنی یه چیز زیاد. There are هستش a lot of apples in the basket. سیب‌های زیادی توی سبد. There are a lot of apples in the basket. سیب‌های زیادی توی سبد وجود داره. Middle کلمه بعدی ما middle. Middle of something means center of something. یعنی وسط چیزی. وسط چیزی میشه middle. The Canadian flag has a maple leaf in the middle of it. The Canadian flag has a maple leaf in the middle of it. The Canadian flag. پرچم کانادایی ها has a maple leaf. leaf یعنی برگ و maple یعنی برگ درخت افرا، همون برگی که وسط پرچم کانادا است. In the middle of it. توی وسطش. The Canadian flag has a maple leaf in the middle of it. Moment. A moment is a second or a short time. یعنی یه لحظه کم، یه ثانیه میشه moment. مومنت میشه یه لحظه، یه ثانیه. خیلی لحظه زمان خیلی کوتاه رو میگم مومنت. I was only a few moments late for the meeting. I was only من فقط a few moments یه چند لحظه late for the meeting. من چند لحظه دیرم شده بود برای جلسه. من فقط چند لحظه برای جلسه دیرم شده بود. I was only a few moments late for the meeting. Pleased. When someone is pleased, they are happy. وقتی کسی pleased خوشنوده. Pleased یعنی خوشنود، خوشحال. She was pleased with the phone call she received. She was pleased. او خوشحال بود، او خوشنود بود with the phone call با تماس تلفنی که she received. receive یعنی دریافت کردن، گرفتن. She was pleased with the phone call she received. او از تماس تلفنی که گرفته بود خوشحال بود. کلمه 16 promise. Promise. When you promise to someone, you say you will do something for sure. یعنی قول دادن. وقتی به کسی پرامیس میدید یعنی بهش میگید که یک چیزی رو مطمئنا انجام میدید. هم میشه قول دادن. Promise. He promised to return my key by tomorrow. He promised to return my key by tomorrow. He promised. او قول داد to return. Return یعنی برگردوندن. برگردوندن که برگردونه my key. کلیدمو by tomorrow. تا فردا. He promised to return my key by tomorrow. Reply. Reply means to answer to someone. یعنی جواب دادن. جواب دادن میشه reply. به عنوان مثال She asked him. او از اون پرسید what time his meeting was. جلسهشون کی بود. What time his meeting was. جلسهشون کی بود. He replied at 3. او جواب داد در ساعت 3. at 3. در ساعت 3. این مکالمه بین دو نفره. She asked him what time his meeting was. He replied at 3. ساعت 3. او جواب داد در ساعت 3. reply یعنی جواب دادن. کلمه بعدی ما safe. safe. با من تلفظش رو تکرار کنید. safe. When
A person is safe. They are not in danger. safe یعنی امن بودن. وقتی کسی سیفه یعنی توی خطر نیستش. danger یعنی خطر. safe یعنی امن، امنیت، امن. Put on your seat belt. Put on اینجا واژه خوبیه. جمله‌مون هم امریه چون ورب ما اول جمله اومده. اینا رو بعداً یاد میگیریم. حالا ما ویدیوهای گرامرمون شروع کنیم کل اینا رو با هم دیگه میخونیم. اینجا جمله امریه، فعل اول جمله اومده بدون مصدر، بدون حالت مصدری. Put on یعنی بپوش. خب your seat belt. seat belt یعنی کمربند ایمنی. seat belt. Put on your seat belt in the car. توی ماشین کمربند ایمنی تو بپوش to be safe که امن باشی. Put on your seat belt in the car to be safe. کمربند ایمنی تو توی ماشین بپوش که امن باشی. واژه بعدی ما trick. trick. trick means something you do to fool another person. something you do to fool another person. کاری که تو انجام میدی واسه اینکه بقیه رو دست بندازی. trick یعنی حیله. حیله. His card trick. حیله کارتش really surprised us. واقعا ما رو surprise کرد. His card trick really surprised us. حیله کارتش واقعا ما رو surprise کرد. و آخرین کلمه ما well. well. When something is done in a good way. When something is done in a good way. وقتی که یک چیزی توی حالت خوبی انجام میشه. well یعنی خوب، به خوبی. وقتی یک کاری به خوبی انجام میشه میگیم well. The couple can dance quite well. The couple زوجه یا زن و مرده can dance میتونن برقصن quite well خیلی به خوبی، خیلی خوب. The couple can dance quite well. زن و مرده خیلی خوب میتونن برقصن. به پایان ویدیومون رسیدیم. امیدوارم که از این مطالب نهایت استفاده رو کرده باشید. اگر که براتون مفید بوده کانال رو سابسکرایب کنید، دکمه نوتیفیکیشن رو هم بزنید که برای ویدیو بعدی نوتیفیکیشن دریافت کنید. اگه بتونید واسه ما یه کامنت یا یه لایک بذارید این کاری میکنه که ویدیوهای ما رو بقیه دوستانتون راحت‌تر بتونن پیدا کنن. اگرم که رفیقی دارید داره زبان میخونه حتما باهاش شیر کنید. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.